ملت همینطوریش هم از ترسشون دندونپزشکی نمیرن و تن به عصب کشی نمیدن. حالا چه برسه به اینکه عصب کشیشون شکست بخوره و بخوان مجددا دندونه رو عصب کشی بکنن. تو این ویدیو میخوام 5 تا علامت رایج که ما رو مشکوک میکنه به اینکه درمان عصب کشیمون شکست خورده رو توضیح بدم که اگه شما این علائم رو داشتید باید حتما چکاپ بشید و ببینید وضعیت عصب کشیتون به چه شکله. تو ادامه این ویدیو همراه من باشید. درود بر شما، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه، چنلی که من توش درباره دندونپزشکی صحبت میکنم. اول باید بگم که اگه بعد از عصب کشی تا چند روز حتی مقداری درد داشته باشید طبیعیه و جالب اینه که هنوز علت مشخصی برای این دردهای پس از عصب کشی مشخص نشده. بعضی میگن که به خاطر مقدار عصبیه که اونجا میمونه، بعضی میگن به خاطر رسپتورهایی که اطراف دندون هنوز وجود داره و فعاله، ولی همچنان دلیل مشخص و قطعی برای این دردا پیدا نشده، اما میدونیم که طبیعیه. یا مثلا توی یک کیس دیگه اگه شما عصب کشی کرده باشید و ترمیم دندونتون بلند باشه، ممکنه موقع جویدن درد رو احساس بکنید که به خاطر عصب کشی نیستش، به خاطر اینه که ترمیمتون بلنده و احتمالاً تو اون جلسه‌ای که زیر نظر دندونپزشکتون داشتید ترمیم می‌کردید به خاطر اینکه بی‌حس بودید متوجه بلندی ترمیمتون نشدید، ولی وقتی رفتید خونه و چند روز باهاش زندگی کردید و غذا خوردید متوجه این درد شدید. پس توی این دوتا مورد، یعنی وقتی که درد کمی پس از عصب کشی دارید تا چند روز و یا ترمیم دندونتون بلنده و موقع جویدن درد رو احساس می‌کنید، این درد طبیعیه. اما تو موارد دیگه باید شک بکنید به اینکه ممکنه درمان عصب کشیتون با شکست مواجه شده. خب اولین نشونه‌ای که ما شک می‌کنیم به اینکه درمان عصب کشیمون شکست خورده درده. به صورت غریزی آدما میدونن که این درد طبیعیه یا نیست. یعنی وقتی شما عصب کشی می‌کنید میری خونتون، اگه اون دردی که گفتم مقدارش کمه و طبیعیه که وجود داشته باشه رو داشته باشی، فکر می‌کنید که خب اوکیه و داره رو به بهبودی میره. اما بعضی از مواقع مثلا 1 هفته، 2 هفته، 1 ماه میگذره از اون عصب کشیه، این درده کمتر که نمیشه هیچ، ممکنه بیشتر هم بشه و شما احساس میکنی این درد یه چیز غیر طبیعیه. اونجا باید شک بکنی به اینکه درمان عصب کشی ممکنه مشکلی داشته باشه که در این صورت میتونی به دندونپزشکت مراجعه بکنی و این مسئله رو باهاش در میون بذاری. علامت دوم حساسیت دندونه. خیلی از مواقع شکایت اصلی بیمار وقتی که پیش ما میاد و میخواد عصب کشی بکنه اینه که دندونم وقتی که نوشیدنی گرم و سرد میخورم به گرما یا سرما حساسیت نشون میده. وقتی که ما عصب کشی میکنیم به صورت نرمال اون چیزی که انتظار داریم اینه که اون حساسیت برطرف بشه. اما اگه شما با حساسیت بیای یا حتی بدون حساسیت بیای و بدونی که باید عصب کشی بکنی و این کار رو انجام بدی و بری و بعد از عصب کشی باز همین حساسیت رو نشون بدی، باید یه مقدار مشکوک بشی به کیفیت درمانی که برات انجام شده. در واقع اگه شما بعد از عصب کشی حساسیت غیر طبیعی به نوشیدنی‌های سرد و گرم داشتین یا کلا به گرما و سرما، باید یه شکی بکنید که درمان عصب کشیتون به چه شکل انجام شده. اینم که من میگم هی باید شک بکنید، نمیخوام که خدای نکرده الکی شکی تو دلتون بیفته یا بخوایم کار با ارزش پزشکا رو زیر سوال ببریم. این جنبه آموزشی داره کاملا. من میخوام توی این ویدیو فقط مواردی که ما رو مشکوک میکنه، یه احتمالی به ما میده که درمان عصب کشیمون با شکست مواجه شده رو بیان بکنم، وگرنه اینکه بخوایم کسی رو زیر سوال ببریم در واقع خودمون رو زیر سوال بردیم. مورد بعدی تحریک لثه هستش. طبیعیه که شما بعد از عصب کشی اون ناحیه‌ای که سوزن واردش شده و بی‌حسی تزریق شده پس از چند روز حتی یه مقدار ملتهب باشه، حتی وقتی تاچش میکنید، لمسش میکنید ممکنه درد رو احساس بکنید. خب این طبیعیه. اما اگه پس از مدتی از عصب کشیتون شما اونجا حس کردید که تورمی دارید یا مثلا آبسه‌ای اونجا میبینید یا حتی یه کیستی اونجا وجود داره، خب باید طبیعتا شک بکنید که شاید اون دندونی که عصب کشی شده هنوز یه مقدار عفونت اونجا مونده و این باعث یه کیست یا آبسه شده. حتی میتونه یه کانالی که پیدا نشده باعث این وضعیت بشه. در واقع تو همه شرایطی که گفتم و خواهم گفت ممکنه که یک کانال پیدا نشده باشه، عصب کشی نشده باشه اون تک کانال و در واقع اون عفونتی که توی کانال بوده الان داره خودش رو دوباره بروز میده. حالا در مورد آبسه توی این ویدیو توضیح دادم که چیه، باید چی کارش کرد و
کلا مواردی از این دست. مورد چهارم ترشح چرکه. اگه بعد از مدتی از عصب کشیتون دیدید که پای اون دندونی که عصب کشی شده ترشح چرک دارید، خب طبیعتا باید شک بکنید به وجود آبسه. آبسه میتونه این چرکی که توش تشکیل شده رو توی دهانتون تخلیه بکنه. اگه همچین مورد مشاهده کردید حتما باید شک بکنید به اینکه یه مشکلی احتمالاً از اون دندون وجود داره و شاید درمان نشده. البته میتونه منشأش دندونای بغلی اون دندون هم باشه، ولی خب همه اینا ما رو به نظر من وادار میکنه که یک بار دیگه چکاپ بکنیم که به سلامتی خودمون اهمیت بیشتری بدیم. خب تا اینجا ویدیو چطور بود؟ اگه دوستش داشتی لطفاً لایک و سابسکرایب کن. اگه برات مفید بود با دوستاتم شیر کن لینک ویدیو رو، و اگه نظری داری حتما توی کامنت ها بهم بگو، چون که اینجا دموکراسی برقراره. و مورد آخر اینه که ممکنه هیچ علامتی نداشته باشی، برای یه دندون دیگه رفته باشی پیش دندون پزشک یا داری چکاپ میکنی و دندون پزشک شما متوجه میشه که پای یه دندونی که قبلا عصب کشی شده الان ضایعه وجود داره یا تحلیل داده دندونت، اونجا به شما میگن که این دندونه یه مشکلی داره و بعدش باید ببینی که مشکلش چیه، رفعش بکنی تا خدای نکرده اون عفونتی که پای دندون وجود داره به راههای تنفسیت کشیده نشه. یه موردی هم کلا بگم حالا غیر از این ویدیو، اگه دندونی دارید که ضایعه پاشه، حالا چه عصب کشی شده چه نشده، چه ریشه است چه دندون کامل، هرچی، به نظر من سریعتر برای درمانش اقدام بکنید، چون خدای نکرده اگه این عفونت باقی بمونه و شما بهش بی‌توجه باشید میتونه وارد راههای هواییتون بشه و خدای نکرده یه موقعی کار دستتون میده و دیگه کار از کار گذشته. خب حالا که فهمیدیم چه علائمی ما رو مشکوک میکنه به اینکه شاید درمان عصب کشیمون با شکست مواجه شده، الان وقت اینه که ببینیم اوکی حالا یه دندونی نیاز به عصب کشی مجدد داره یا یه شکستی توی عصب کشیش ایجاد شده، ما چی کار میتونیم باش بکنیم؟ کلا دو راه بیشتر نداریم. راه اول اینه که درمان مجدد ریشه انجام بدیم و راه دوم اینه که دندونا رو بکشیم. برای راه اول به نظر من بهتره که پیش متخصص درمان ریشه انجام بشه، یعنی اندودونتیست دندون شما رو تخلیه میکنه، تمیز میکنه. اگه کانالی میس شده یا دندون پزشک قبلیتون نتونسته پیداش بکنه، ایشون احتمالاً میتونه پیداش بکنه چون تخصصش عصب کشیه و مجددا دندونا رو عصب کشی میکنه و ایشالله اگه ضایعه‌ای داره برطرف میشه و دندونه برای شما میمونه. اما راه دوم اکس یا کشیدن دندون هستش. اگه دندون دیگه دندون هوپلسی باشه، دندونی که ما دیگه بهش امیدی نداریم، خیلی ارزش نگهداری نداره، میتونیم دندونا رو بکشیم. توی یه پروسه دیگه ممکنه بیمار بگه که نه من اصلا دیگه حوصله ندارم که روکش رو در بیاریم، دندون رو تخلیه بکنیم، دوباره عصب کشی بکنیم، روکش بکنیم، ولش کن، میکشم به جاش کار دیگه میکنم. حالا اون یه کار دیگه میتونه چیزای مختلف باشه که بهترینش ایمپلنته. توی این ویدیو میتونی راههای دیگه‌اش هم ببینید. و به عنوان نکته پایانی باید بگم که اگه دندونی رو عصب کشی میکنید، مخصوصا دندون عقبیتون رو، سعی بکنید حتما با مشورت دندون پزشکتون روکشش رو هم انجام بدید. خیلی زیاد میبینم دندونایی که خوب عصب کشی شده، بیمار وقت گذاشته، هزینه کرده، ولی چون پیگیر روکشش نشده دندون شکسته و دیگه قابل نگهداری نیست. و همیشه یادتون باشه که دندوناتون رو به موقع چکاپ کنید. سالی 2 بار نرمالش هستش. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر همینطوری بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. خدا نگهدار.